سلام عزیزانم. برای درست کردن یه پای کیک توت فرنگی تخم مرغ‌ها و شکر و وانیل رو با همزن خوب مخلوط میکنی. در حین هم زدن تخم مرغ دورگیری فراموش نشه. کاملا با تخم مرغ رو که زدیم به حالت کرمدار و کشدار شد، روغن و شیر رو بهش اضافه میکنیم و آهسته در حد مخلوط شدن هم میزنیم. آرد و بیکینگ پودر رو طی 2 تا 3 مرحله به مواد اضافه کرده و با ویسک به آهستگی مخلوط کرده در حدی که مواد یک دست پنیر خامه‌ای و شکر رو در حدی که فقط با هم دیگه مخلوط بشن با همزن میزنیم. تخم مرغ، نشاسته ذرت و وانیل رو اضافه کرده و آب به آهستگی در حدی که با هم دیگه مخلوط بشن میزنیم.